بونژور، سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز هم قسمت دوم 800 جمله کوتاه رو میخوایم کار کنیم. یادتون باشه که یادگیری زبان مثل معماری میمونه، مثل ساختن یک خونه میمونه که خش رو خش، آجر رو آجر رو بعد رو هم بگذارید و زبان رو تقویت کنید. یکی از اون کارا یاد گرفتن جملات کوتاهی هستش که بسیار بسیار تو مکالمه پرکاربرد هستش و گفتم شاید بعضی از جملات رو بلد باشید. اگه اونایی که بلد هستین براتون دوره میشه، چون یک بار دیگه دارید میشنوید و همزمان با من دارید تکرار میکنید و یک سری جملات دیگه هم که حتما نشنیدید که اونا رو هم یاد میگیرید. ضمن که نکات گرامریشون رو هم براتون توضیح میدم که راحت بتونید جمله سازی بکنید. بریم که جمله اول رو داشته باشیم. C'était agréable de parler avec vous. C'était agréable de parler avec vous. یعنی از صحبت با شما لذت بردم. یعنی حرف زدن با شما لذت بخش بود. agréable یعنی لذت بخش. C'était agréable de parler avec vous. حتما دارید تکرار میکنید. جمله دوممون Je suis en chemin. Je suis en chemin. یعنی تو راه هم. دیدین مثلا شما از سر کار دارید برد میگردین، خونه زنگ میزن کجایی، شما میگید تو راه هم، یا قراری دارید کجایید میگید تو راه هم. یعنی je suis en chemin، یعنی دارم میام. je suis en chemin. جمله بعدیمون hors de ma vue. hors de ma vue یعنی از جلوی چشمم دور شو. view یعنی همون view، یعنی دیدن. خب hors یعنی خارج، یعنی از جلوی چشمم خارج شو اصلا، یعنی از جلوی چشمم برو اونور، نمیخوام ببینمت. hors de ma vue. hors de ma vue. مثلا hors de ma vue et ne revient jamais. جلوی چشم دور شو و هیچ وقت دیگه بر نگرد. این جمله ها رو ما باید یاد بگیریم. hors de ma vue. بعد از hors بچه همیشه شما باید حرف اضافه دو رو بگذارید. اگه بعدش اسم چیزی بیارید hors de یعنی خارج از. hors de ma vue از جلوی چشم دور شو. اینو میتونیم به صورت شوخی هم بگیم البته. merci de nous avoir invités. یعنی چی؟ یعنی ممنون که ما رو دعوت کردید و تموم شد و رفت، یعنی موقع خداحافظی. پس عمل دعوت کردن انجام شده. من گفتم اگر شما بعد از مرسی بخواید جمله بیارید باید دو بذارید. خب پس مرسی دو nous avoir invité. مرسی دو nous avoir invité. اینو بهش میگن مصدر گذشته، یعنی شما فعل کمکی avoir یا être رو، حالا انویته با avoir دیگه صرف میشه، اون رو به صورت مصدری به کار میبرید. انویته رو باید به صورت جمع. نوشتارش هم بچه چون نو جمع هست یه اس آخر انویته میگذاریم. Merci de nous avoir invités. تکرار کنید. Merci de nous avoir invités. C'était très agréable مثلا، یعنی خیلی لذت بخش بود، خیلی دلپذیر بود. Merci de nous avoir invités. مثلا میتونیم بگیم ممنون از اینکه به ما اطلاع دادید. بله میگیم merci de nous avoir informés. Merci de nous avoir informés. و خیلی مثال دیگه که خودتون میتونید بگذارید. Arrête de plaisanter. Arrête de plaisanter. دست از شوخی بردار. دست از شوخی بردار. شوخی نکن. Arrête de plaisanter. بعد از arrêter بچه بخوایم فعل بیاری حتما باید حرف اضافه دو رو بگذارید. حتما. Arrête de fumer. سیگار نکش. Arrête de parler. دیگه حرف نزن. Arrête de plaisanter. دیگه شوخی نکن یا دست از شوخی بردار. Ce n'est pas une plaisanterie. این شوخی نیست. C'est tout à fait sérieux. مثلا میگن کاملا مسئله جدی هستش. Arrête de plaisanter. Avez-vous compris ce que je veux dire? Avez-vous compris ce que je veux dire? متوجه منظور من میشوید یا متوجه منظور من شدید؟ Avez-vous compris؟ آیا متوجه شدید؟ Ce que یعنی آنچه که. گفتم ce que یعنی آنچه که. Je veux dire میخوام بگم. میخوام بگم یعنی چی؟ یعنی منظورم چیه رو متوجه شدید؟ Avez-vous compris ce que je veux dire؟ یا tu as compris ce que je veux dire؟ تو منظورم متوجه شدی؟ با تو هم میتونی بگی. Je t'appellerai plus tard. Je t'appellerai plus tard. بعدا بهت زنگ میزنم. appeler quelqu'un یکی از معنیش یعنی زنگ زدن به کسی. Je t'appellerai plus tard بعدن میشه plus tard. اسش هم به هیچ وجه تلفظ نمیشه. plus tard. Je t'appellerai plus tard. C'est un plaisir pour moi. C'est un plaisir pour moi. این باعث افتخاره. خود پلزیر یعنی لذت. اما دیگه تو یه نفر یه کاری میکنید تشکر میکنه از شما، شما میگی باعث افتخاره. C'est un plaisir pour moi.
c'est un plaisir pour moi. یعنی از اینکه به شما کمک کردم، کار براتون کردم، واسه خوشحالیمه، واسه افتخارم به اصطلاح. c'est un plaisir pour moi. و یه جایی به جای خواهش میکنم میتونید که c'est un plaisir pour moi. همش نگیم je vous en prie. c'est un plaisir pour moi. laisse-moi tranquille. laisse-moi tranquille یعنی مزاحم نشو. درست یعنی دست از سرم وردام، راحت هم بگذار، راحت هم بگذار. اما مزاحم نشو هم معنی میده. یا خیابون دیگه که اذیتتون کرد، خب میگه مزاحم نشه، laisse moi tranquille یا laisse moi tranquille. مزاحم نشو. یا که تلفن میکنه مزاحم میشه، laisse moi tranquille یعنی مزاحم نشو. désolé pour le dérangement. désolé pour le dérangement یعنی ببخشید که اذیت شدید. désolé یعنی je suis désolé. pour le dérangement. dérangement déranger فعل déranger یعنی اذیت کردن، مزاحم کسی شدن. یه وقتایی شما مثلا یه نفر اذیت میشه، مثلا خونه‌تون اومده یا منتظر شما بوده، اذیت شدیم که ببخشید که اذیت شدید. désolé pour le dérangement. یه وقتایی هم میگیم désolé pour le désagrément هم بچه‌ها میتونیم بگیم. اینو پیداش بکنید. désagrément هم میتونیم بگیم. اما فرق نمیکنه. désolé pour le dérangement. ببخشید که اذیت شدید. améliore ton écriture. améliore ton écriture یعنی خط تو بهتر. écriture یعنی خط، دست خط. ما میگیم که دست خط. شما میتونید بگید که je dois améliorer mon écriture. من باید خطمو بهتر کنم. améliorer améliorer یعنی بهتر کردن. کلمه صفت meilleur شنیدید؟ améliorer meilleur شبیه همندی، خب از یه خانواده‌اند. یعنی بهتر کردن. améliorer بهتر کردن هر چیزی. مثلا améliore ton français فرانسه تو بهتر کن. améliore ta prononciation یعنی که تلفظ تو بهتر کن. améliore ton orthographe املات و دیکتت رو بهتر کن. améliore ton écriture خط تو بهتر کن. quelle mouche te pique. quelle mouche te pique یعنی چته، مشکلت چیه. هر کن یه اصطلاحه. موش به معنی مگسه. پیک از فعل پیکه میاد یعنی نیش زدن. چه مگسی تو رو نیش زدن. این اصطلاح بچه زبان فرانسه. جالب اگه بتونید برید اینا رو داستانش پیدا کنید که چرا این از زنبور مثلا نگفتن، مثلا موش گفتن چیز مگس. اینو میتونید داستانش پیدا کنید، به فرانسه بخونید، اینجوری فرانسه‌تون رو بهتر کنید. quelle mouche te pique اصطلاحاً چته، مشکلت چیه. اینو برای دوستاتون میتونید بگید. quelle mouche te pique aujourd'hui امروز چته، مشکلت چیه، چرا انقدر ناراحتی. جمله بعدیمون tu te fous de moi. tu te fous de moi یعنی دستم انداختی، داری سر به سرم میزنی. فعل عامیانه se foutre de quelqu'un یعنی کسی را دست انداختن، یعنی دستم انداختی، داری سر به سرم میگذاری. tu te fous de moi. یه جایی هم میتونیم بگیم که ne te fous pas de moi دست از سرم ورد، یعنی دست ننداز، شوخی نکن، سر به سرم نذار. arrête de te foutre de moi. tu te fous de moi دستم انداختی. تکرار کنید. tu te fous de moi یه فعل عامیانه است، دستم انداختی. n'oublie pas ce que j'ai dit. n'oublie pas ce que j'ai dit. گفتن ce que یعنی آنچه که دیگه، پس یادت نره چی گفتم. n'oublie pas ce que j'ai dit یا n'oubliez pas ce que j'ai dit. یادتون نره که چی گفتم. ce que j'ai dit. جمله بعدیمون quel bébé mignon. quel bébé mignon چه بچه بانمکی. دیدی مثلا بچه دوستتون رو میبینید، بچه ها همشون بانمک، بانمک، کیوت به قول انگلیسی ها، باحال. خب بهش میگه مینیون. مینیون یعنی خوشگل و کوچولو، همون بانمک. کل ببه مینیون. حالا چون نوزاده بچه ها میگیم ببه دیگه، نمیگیم آنفان. کل ببه مینیون چه بچه بانمکی. کل ببه مینیون. دقیق کنید نی، اون ژ ان صدای نیه کشیده میشه مثل اسپانیال. مینیون. کل ببه مینیون. هورا nous avons gagné le match. یعنی هورا ما مسابقه رو بردیم. هورا ما فرانسه هم داریم دیگه. nous avons gagné le match. هورا nous avons gagné le match. مسابقه رو بردیم. گانیه یکی از معنیش به معنی بردنه. یک مسابقه گانیه این کمپتیسیون یعنی بردن یک رقابت. حالا هر رقابتی هم میتونه ورزشی باشه، هم میتونه غیر ورزشی. حالا مچ دیگه ورزشیه دیگه، مثل مچ دو تنیس، مچ دو فوتبال، مچ دو والیبال. هورا nous avons gagné le match. تیممون برنده شد، مسابقه رو بردیم. quel merveilleux cadeau.
quel merveilleux cadeau. چه هدیه فوق‌العاده‌ای. merveilleux یعنی فوق‌العاده، شگفت‌انگیز. quel merveilleux cadeau. این کل بچه‌ها که معنی چه و کدام هست، یه وقته برای بیان تعجب یا شگفتی هم استفاده میشه، یعنی سوالی نیست. هر جا که شما کل اول دیدی سوالی نیست، چون که چه هدیه خوبی، چه هدیه قشنگی، چه هدیه فوق‌العاده‌ای. quel merveilleux cadeau. quel bon cadeau. quel beau cadeau. quel merveilleux cadeau. چه هدیه فوق‌العاده‌ای. ممنون از شما. comme il est méchant cet homme. comme il est méchant cet homme. یعنی چه مرد بدیه. حالا به جای کل گاهی بچه‌ها میتونیم بگیم comme il est méchant cet homme. یعنی اول ضمیرش آوردیم بعد اسمش آوردیم. تو محاوره خیلی کاربرد داره. به جای اینکه بگم comme cet homme، این کم یعنی چقدر، اینجا یعنی چقدر این مرد بدجنس و بده. خب به جای اینکه بگم comme cet homme est méchant، این محاوره نیست. فرانسوی میگه comme il est méchant cet homme، یعنی اول ضمیرش رو میگه، اون مذکر دیگه، بعد خود اسم رو میگه. اگه میخوام بگم چه زن بدیه، میگیم comme il est méchante cette femme. comme il est méchante cette fille. comme il est méchant cet homme. چه مرد بدیه. comme il est menteur cet homme. چه مرد دروغگوییه. ببینید به جای مشان شما هر صفتی میتونید بزنید، از کم استفاده کنید، یعنی چقدر، ولی گفتن سوالی نیست، بیان تعجبه. یکی دیگه quel est mal élevé cette fille. quel est mal élevé، با همون کلم میتونیم بگیم quel est mal élevé cette fille، یعنی چه دختر بیادبیه. quel est mal élevé یعنی کله یعنی چقدر هست، mal élevé یعنی بی تربیت، خب بیادب. cette fille ما برعکس بچه مللوه بیان الوه داریم، دقیقا یعنی مؤدب و با تربیت. خود الوه یعنی تربیت کردن بچه، بزرگ کردن یک بچه. حالا مللوه بیان الوه. کل مللوه ستفی، حالا شما برعکس شو بگید کل بیان الوه ستفی، چه دختر با ادبیه. هر چیزی میتونید بگید، اما خب باید همه صفت ها رو بلد باشیم حتما. tu as fait du bon travail. tu as fait du bon travail یعنی چی؟ کارت عالی بود. کارت عالی بود. میخواد یه نفر تشویقش بکنید، بگید که کارت عالی بود به دوستتون، رفیقتون، بچه‌تون، هر کی، و همکارتون، کارمندتون. tu as fait du bon travail یعنی که کارت عالی بود، کارت رو خوب انجام دادی. tu as fait du bon travail به قول فرانسوی، یعنی تلفظاً تفه به جای tu as fait میگن تفه. tu as fait du bon travail، کارت عالی بود. à quelle vitesse vous avez parlé. à quelle vitesse vous avez، همون کله است بچه‌ها، یه ساختار دیگه‌اش، ولی اصلا سوالی نیست. یعنی چقدر سریع صحبت کردید. je n'ai rien compris، من هیچی متوجه نشدم. à quelle vitesse یعنی با چه سرعتی vous avez parlé حرف زدید. à quelle vitesse vous avez parlé. حتی زمان حالم میتونید بگید à quelle vitesse vous parlez. je n'arrive pas à vous suivre. je n'arrive pas à vous comprendre. نمیرسم شما رو بفهمم. یعنی چی؟ یعنی متوجهتون نمیشم. à quelle vitesse vous parlez یا à quelle vitesse vous avez parlé. je n'ai rien compris، من هیچی متوجه نشدم. je suis tellement en colère contre elle یعنی چی؟ از دستش خیلی عصبانیم. je suis tellement en colère contre elle. être en colère contre quelqu'un ساختارشه. être en colère contre quelqu'un یعنی از دست کسی عصبانی بودن. je suis tellement en colère contre elle، ازش خیلی عصبانیم. ما به جای très en colère میتونیم tellement en colère. گاهی به جای très بچه بگید tellement، به جای اینکه je suis très fatigué که خیلی ساده است، je suis tellement fatigué. je suis tellement، فرانسوی اینجوری حرف میزنن tellement به جای très. je suis tellement en colère contre elle یا je suis tellement contre lui، از اون آقای خیلی عصبانیم. پس être en colère contre quelqu'un، علیه کسی، از دست کسی عصبانی بودن. c'est tellement laid، باز ببینید نمیگن c'est très laid. laid یعنی زشت، خیلی زشته. c'est tellement laid یه چیزی، لباسی، پیراهنی، هرچی، میگه خیلی زشته. اگه برعکسش بخوام میگه c'est tellement beau، c'est tellement joli، اما برعکسش میشه c'est tellement laid. پس همش نگیم c'est très laid، c'est tellement bête، خیلی زشته. quand commence le cours. quand commence le cours یعنی چی؟ کلاس کی شروع. بچه نگه quand commence la classe، جالب نیست. le cours یعنی کلاس، خود اون موضوع درسی، خود la classe یعنی ساختمونه اون کلاس. خب quand commence le cours
کلاس کی شروع میشه بچه ها؟ Quand commence le cours? bientôt به زودی. Quand commence le cours؟ جمله بعدیمون Combien de fois il pleut ici? Combien de fois il pleut ici؟ یعنی کی به کی یا هر چند وقت یک بار اینجا بارون میاد. Combien de fois il pleut ici؟ Il pleut همونطور که می‌بینید فعل pleuvoir بچه ها ایل غیر شخصی داره. Combien de fois il pleut ici؟ کی به کی اینجا بارون میاد. Ça dépend de toi. Ça dépend de toi. به تو بستگی داره. به خودت بستگی داره. این dépendre de quelqu'un. این دوش یادتون نره ها. Ça یعنی این مسئله هرچی که هست dépend de toi. Ça dépend de toi. Ça dépend de toi. به تو بستگی داره. Arrange les livres. Arrange les livres. کتاب ها رو مرتب کن. Arrange les livres. arrange به معنی مرتب کردن هر چیزی. هر چیزی. arrange les livres مثلا کتاب ها رو مرتب کن. پخش و پلا نشه. quelle horreur. quelle horreur. بچه چقدر چندش. چقدر چندش. وقتی یه چیزی متنفرید. خب بگین quelle horreur. quelle horreur. یکی از معنی horreur به معنی نفرته. یکی از معنیش. quelle horreur. چقدر چندش. چقدر بد. quelle horreur. چه تنفرآمیز. comment tu oses. comment tu oses. چطور جرأت میکنی؟ حالا چطور جرأت میکنی این کارو بکنی؟ چطور جرأت میکنی این حرفو بزنی؟ comment tu oses le dire. comment tu oses le faire. چطور جرأت میکنی این کارو بکنی؟ اما به طور خلاصه comment tu oses فعل اوزه. اوزه فعل گروه اول آخرش er داره. یعنی جرأت کردن. comment tu oses. چطور جرأت میکنی؟ comment tu oses. بچه این جمله رو باید باشین. فیلم ها رو هم خیلی راحت تر میتونید درک کنید. Je dois partir tôt aujourd'hui. Je dois partir tôt aujourd'hui. امروز باید زود برم. نمیگم je dois aller ها. گفتم aller رو نگید. مگه اینکه بگید کجا دارید میرید. مثلا je dois aller au travail. بله. اما aller خالی نداریم. به جاش partir میگیم. Je dois partir tôt aujourd'hui. Je dois partir tôt aujourd'hui. Je dois partir tôt aujourd'hui. امروز باید زود برم. Je n'ai pas d'alternative. Je n'ai pas d'alternative یعنی هیچ راه حل دیگه ای ندارم. هیچ گزینه هیچ انتخاب دیگه ای ندارم. Je n'ai pas d'autre choix. Je me sens mieux. Je me sens mieux یعنی خیلی بهترم یا بهترم. Je me sens mieux بهترم. فعل se sentir بعد شما قید یا صفت میارید. Je me sens mieux. جمله بعدیمون Je le dois. Je le dois مجبورم بیام. مجبورم خرید کنم. مجبورم این کار بکنم. مجبورم اینو بگم. حالا هرچی. Je le dois که فرانسه میگه je le dois. Je dois مجبورم. به جای اینکه c'est obligatoire je le dois مجبورم. J'ai fait faillite. J'ai fait faillite یعنی چی؟ من ورشکسته شدم. faire faillite دو تا علاج بچه تلفظ نمیشه به معنی ورشکسته شدن. J'ai fait faillite. J'ai fait faillite یعنی من ورشکسته شدم. Dès que possible. Dès que possible. Dès que possible هم یعنی در اسرع وقت. یعنی هر وقت که امکانش پیش بیاد. البته ما میتونیم بگیم le plus tôt possible. خیلی چیزا هست. Dès que c'est possible حتی. Le plus tôt possible. Dès que possible یعنی در اسرع وقت. Dès que یعنی به محض اینکه. به محض اینکه امکانش باشه. میشه در اسرع وقت. خب این هم از 35 جمله در واقع امروزمون. امیدوارم که استفاده کافی و وافی رو ازش برده باشید که مطمئنا همینطور بوده. خیلی ممنون که ویدیو رو تا اینجا تماشا میکنید. اسکیپ نمیکنید و ویدیو رو شیر میکنید توی یوتیوب که دوستاتونم بتونن ببینن. بچه‌ها ویدیو جدید که میاد ویدیوهای قبلی رو به امان خدا نگذارید. ویدیوهای قبلی رو هم شما باید ببینید. حداقل گوش کنید. به خاطر اینکه تکرار میشه. اگه تکرار نشه ویدیوهای قبلی مطمئن باشید که فراموش میکنید. تکرار باید بکنید. زبان فقط تکراره. کلمات جدید، اصطلاحات جمله‌های جدید، گرامر جدید، تکرار. همه اینا بدون تکرار بی‌معنیه. یعنی مطمئنا فراموش میکنید. زبان مثل ریاضی نیست که یه فولموری یاد بگیری و خداحافظ. نه. زبان فقط تکرار. C'est tout, c'est justement
la répétition. Il faut répéter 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 jusque tout soit ancré dans votre tête تا اینکه همه چیز حک بشه توی ذهنتون. Alors je vous souhaite la bonne chance et je vous dis au revoir à la prochaine vidéo. Au revoir, bonne chance.